next to the body. This wasn't some random act of violence. This was a ritual. A page of text written with a typewriter. Someone's been watching us. How do you run from an idea? From a story that lives in your head? I need to escape this nightmare. Waste as a story will change reality around us. Why are we written into the story? I brought you the Heart Witch. Show me the terror. Show me the terror. سلام میکنم خدمتتون، امیدوارم که حالتون خوب باشه. به یه ویدیو دیگه خوش اومدید. امروز اومدیم سراغ بازی الن ویک 2. میخوایم یه تجربه یک دو ساعته بازی داشته باشیم، ببینیم چیکار کردن. نمرای بازی هم اومده خیلی خوب به نظر میرسه، با واکنش مثبت منتقدها مواجه شده و به نظر میرسه که گیمرها بعد از مدت‌ها تونستن بالاخره اون ادامه‌ای که از الن ویک مد نظرشون بود و بهش برسن. این ویدیو یه مهمون ویژم داریم که خودش برای مدت خیلی طولانی روی الن ویک 2 کار کرده. ساسان سپهر عزیز، دوست خوب من. سلام ساسان. سلام، چطوری؟ من خوبی تو؟ قربونش را خوش میگذره؟ قربانت، خدا رو شکر میگذره. ساسان، قبل از اینکه بریم توی بازی خودت دقیقاً شرح بده که کی تا کی رو بازی کار میکردی، به چه عنوانی روی بازی کار کردی و بعدش دیگه من استارتو بزنم بریم توی بازی. من روی الن ویک با مدت یک سال و نیم روش کار کردم و یکی از سینیور پرودیوسرهای پروژه بودم. بعد بخش مختلف بازی رو به قول معروف روش کار کردم و تیمی که داشتم روشون به قول معروف چند فارسی سوال کرد سخته اگر این انگلیسی پای گفته بودم واقعا راحت گفته بودم. ولی خب فارسی کلی کم بلده دقیقا. ولی خب بخش مختلف از بازی رو به قول معروف با تیمی که در دست داشتم روشون کار کردم، مخصوصا گیم پلی و کامبت یکی از جایی بود که تو اون پروژه روش وقت زیادی گذاشته بودیم. تو قسمت‌های دیگه هم بازی کار کردم، ولی خب به هر حال هر تیم دیولپمنت یه دونه پرودوسر نداره، چند تا پرودوسر هستن. پرودوسرها هم دیگه رو کمک میکنن تا به قول معروف این پروژه شیپ بشه. بعدی هم که من اومدم بیرون فکر کنم دیگه تیم هم بقیه‌اش ادامه داد و همینجوری هم که می‌بینیم دیگه به نحو احسن رسوندن و دیگه بازی هم که عالیه تا اینجا رسیدنش. پس ما الان با بچه‌ها با یکی از تهیه کننده های ارشد الن ویک 2 سر کار داریم. امیدوارم که یه سری اطلاعات دست اول از این که پس زمینه ساخت چه اتفاقاتی افتاده و اینا در اختیار قرار بدی، ولی خیلی هم نمیخوام چیزی رو فورس کنم چون میدونم خیلی این چیزا تو NDA و این ماجراها میره، ممکنه بعداً داستان به وجود. بریم توی بازی. حالا ساسان تو هر جایی خاصی صحبتهای منو کامل میتونی، یعنی آزادی عمل داری که قطع کنی، توضیح خاصی اگه میخواستی تو لحظه بدی و اینا بگو که حتما بچه‌ها استفاده کنن. اینم من بگم که بازی رو من دارم روی PC ران میکنم، PCش متاسفانه روی اپیک فقط فعلا، ولی سعی کردم که ویژوال چیزی که میبینید بهترین شکلی باشه که میشه اجراش کرد. خب خیلی سیستم هیوی میخواد،
سخت باشه شاید خیلی برای خیلی بخوان پی سی بازی کنن، ولی با این حال نسخه کنسولیش هم لحاظ ویژوال خیلی خوبه، یعنی اختلاف داره با پی سی ولی خیلی خیلی تر و تمیز و چیزیه که اصلا مثل اختلاف پی سی و کنسول سایبرپانک نیست که یه دنیایی با هم فاصله داشته باشن. خیلی خوب درست شد نسخه کنسولش هم. بریم تو بازی. دیفیکالتی نورمال. البته محمد اینو به من میگه پشت پرده کنسول what کنسول no way پی سی فقط پی سی. We all come to a story with hopes and expectations, looking for an answer. داستان بازی خب فکر میکنم 13 سال بعد از اتفاقات الن ویک 1 و ماجرایی که تو خود بازی اصلی و دی ال سی هاش دیده بودیم و به جز خود الن ویک هم یه کرکتر دیگه به نام ساگا اندرسون توش حضور داره که به عنوان مأمور اف بی آی فعالیت میکنه. بخش استوری فکر کنم محمد تو استوری هم من خیلی بهتر میدونی نفرمایید استاد. نه چه بخاطر که من اصلا آدم نراتیو نبودم، میگم بیشتر کارم توی بخش گیم پلی بود. من هیچ وقت توی داستان بازی زیاد دست خاصی نداشتم، من بیشتر بحث تکنیک و گیم پلی و مکانیک و اینجور چیزا بودم. برای همین این چیزایی که میگم برای من تازگی داره، هم کانکشن بین بازی ها رو پیدا میکنم. خیلی خوبه. یه چیزی که در نظر بگیری اینی که الن ویک این آقای لخته، الن ویک مثل توین پیکس که یکی از منابع الهام اصلیش بوده سریال توین پیک، یعنی سعی داره همه چی رو توی حالت گنگ و خیلی رازآلود و این چیزا این مدلی روایت بکنه. چیز یوتیوب مشکل پیدا نمیکنه واسه این؟ والا حالا تهش مثلا کله خودمو میذارم این پایین ولی فکر میکنم تو جایی که جلو رو نگاه نکنم از پشت سر خیلی ایراد نگیره یوتیوب. این کی هستش این آقای خیلی ورزیده و خوش‌هیکل؟ داشتم همین فکر میکردم ولی خب جلوتر میگه، بذار اسپویل نکنیم بچه‌ها. میگه آره. من هیچ ایده‌ای هم ندارم که چند فریم دارم میگیرم ولی بازی تا اینجا روونه به نظر. بیچاره اون کسی که نشسته اینو مدل کرده. حالا بگم راست چی بگم، نگاهت کجاست؟ جلوی کاراکتری یا پشت کاراکتری؟ ببین اوایل خیلی به پشت توجه کردم ولی خب دیگه دیدم تموم شد دیگه. خیلی نکته دیگه باقی نمونده. خیلی هیکل ورزیده‌ای داره دوستمون. عوض بود. جیزس کرایست. جامپسکر آقا شد. لیترال جامپسکره. میتونم بدروم. میخوایم بازی رو میخوایم پیچ. بازی چجوری شروع میشه؟ خب نمای از باسن این آقای خوش‌هیکل بازی رو شروع میکنیم. بیزیس یه هیچی ندارم این دید این آقای توپوله رو پشت فرار کرد. فکر نمیکنه. او چه صدایی داره بازی. با صدا گذاری بازی که همه جا داره صدا میاد. حالا احتمالاً توی یوتیوب به واسطه استریو نابود شه ولی What؟
What? چی شد؟ اوکی بذار بریم چیزش کارتینش کنم. Hold up the tree. اینا جدیدن. Oh my god. Where's the rest of the stuff? I need to finish this. I'm done. What the fuck? یه چیزی که میخواستم بگم اونجا که رفتی مردی گرفتنت خب اونجا میتونستی در ریت دستشون خب ولی جلوتر یه جا دیگه میگرفتن میکشتن. اونجا میتونستی در ولی من ندیده بودم نمیدونستم میتونی اونجا بمیری بخاطر اینکه همیشه در رفتم ولی نمیدونستم. ولی من چون میدونستم قراره بمیریم تو رفتی تو آغوششون تشکل. یعنی چیزی که مشخصه اینه که بهترین لحظاتی که تو این ژانر میشه پیدا کرده و گرفتن و ازش یه الگو برداری خوبی توی باز سینمایی بازی کردن. از همین نشون دادن لوگو تا این اتمسفر حالت نه تو تور دتکتیو رو ندیدی نه ساسان؟ نه من ندیدم. یه تیکایی شد تو ویدیو یوتیوب و اینا مثلا. آره خیلی سریال یعنی سیزن 1 تور دتکتیو هم همینجوری توی همچین اتمسفری داره روایت میکنه، همینجوری باز دیزاینای با شاخ گوزن و این چیزا دارن و قالته و ببین مکس مثلا بین یه تیکه راست مکس بین ببین مثلا اون داشتی میگفتی لوگو مثلا الان ویک اومد ببین خب اونا یه استایلی بود که با کنترل استبلیش شد دیگه کلا. مثلا کنترل هم داشت مثلا یه انوایرمنت جدید میرفتی مثلا وسط اسکرین مثلا چیز. اینجا الان تو این بازی هم مثلا این کار میکنم به خاطر اینکه خب کانتکست بهت میده. کانتکست فارسیش میشه اینفورمیشن دیگه، اطلاعات داره بهت میده دیگه که مثلا تو کجایی، چه اتفاقی داره میفته، اسم این چپتر چیه، چی مثلا چه حدسایی میتونی راجع به چپتر بزنی توی ذهنت وقتی اون اسم میاد روی اسکرین. صداش هم صدای مکس بینه. همونطور که میبینید سملک تنها سازنده این بازی نیست و این 100 نفر دیگه روی این بازی کار کردن. در نتیجه چیزی که واقعا تو مخ من رفته این چند وقت همین بوده، یه جوری مخاطبها جلو میبرن ماجرا رو که انگار فقط سملک این بازی رو ساخته. یه چند تا چیز مثلا الان اینویتیشن یه چند تا چیز بگم. موقعی که با ماشین داشتی می اومدی اون قسمت کاملا پری رندر بود. وقتی که دوربین کات کرد اومد رو چیز رو ماشین که اومدی در ماشین رو وا بکنی اونجا شد ریل تایم. یعنی ولی خب پری رندر این انجین بود دیگه. دقیقاً من کاملا احساس میکنم که فریم اومد پایین. ویزیبل افت فریم داریم. مپ نقشه داریم. نقشه لود شه. بله. کالدرون لیک که اصلا محوریت داستان الان ویک 1 بود و خود الان ویک هم توش هنوز گرفتاره به نظر. چی میخوره این؟ هوا میخورد؟
با قهوه بود. چه قهوه چیز بوده، باگ شده بود از دستش. آره لود نشده بود. نه وقتی هم ماشین اومدی پایین قهوه افتاده بود رو زمین، فکر کنم باگ شده بود. Hey there. Hey Agent there. Casey, right? Hello there. Sheriff Baker said you'd be coming by to take over the case. You're half right. Anderson? Saga Anderson. I'll be leading this case. Seems you already know my partner, Alex Casey. Shoot. Sorry about that, ma'am. I'm Deputy Mulligan. I just figured that, you know, that, Those damn feds gonna show up, Mulligan! Federal agents right here, Thornton. My partner, Thornton, down at the crime scene. He's not what you call the sharpest axe in the shed. Right here? What do you mean? Are they with you? Oh, shit! They didn't hear me, did they? Were there any witnesses? Yeah, a couple out-of-towners. I wonder what they were doing sneaking around the woods at night. Mention the city folk. It's pretty suspicious. مواد Do you میزدم. have anything against city folk, right, Thornton? But don't worry. Sheriff Baker took them back to town a while ago. I want to see the body. How do we get there? Oh, sure, that's real simple. Just through the hole in the fence, down the hill towards the lake, around the old convenience store. You can't miss it. Everything's been closed since the area was fenced off. The store, the campground, all of it. Hey, Mulligan, tell them I'm here, waiting. I'll show them around. They got it, Thornton. چه این تونه چیزیه لایبیلیتیه. اینجا میتونیم بازم باش دیالوگ بگیم ولی من نگفتم. بله توی مکس بین رد شد. What can you tell us about the crime scene? یه من تا آخر بازی به این میگم مکس بین کار ندارم اسمش الکس کیسی بود. کیسی الکس چی بودش اسمش؟ الکس کیسی. الکس کیسی توی مکس بین بازرد شدم. When they should be I don't care, let me go. inside. The office. Before we get to the crime scene, there's time to review the facts of the case so far. Make sure I'm seeing the clues clearly. این مایند The پلسشه. mind place. مایند دقیقاً. پلس. و دیدید دقیقا خیلی توی یک چشم به هم زدن میتونی خودتو تلپورت کنی توی این ماین پلیس. میدونی؟ این زیر لول بازی قایمش کردین. همون برا همون کنار این لول بازی قایمش کردیم. اینجور محیطایی که میخوان سری بهش اکسس داشته باشن یه جایی اون گوشه موشات تو لول قایمش میکنن تو سری سویچ میکنی بینش میری این ور اون ور. چیز دو تا پلیر هم هستن دیگه، یه پلیر اون ور میمونه یه پلیر این وره، دیتاشون شیر میشه میدونی؟ یعنی این ساگا اندرسون با اون ساگا اندرسون جفت دوتا همزمان با هم هستن پشت پرده میدونی؟ I know. اون برو رو کیس فورد رو یه لحظه واکو که اون بالا سم چپیه اکزیکیتیو پرودیوسر علامت 2 هستش. بودجه کم اومد میشه وایسی یه عکس ازت بگیریم به عنوان ویکتیم ازت استفاده کنی. قربانیش واقعا قربانی ساخته این بازی شده انقدر که زحمت کشیده بنده خدا. یه چی هست اینجا؟ نقشه رو داریم فکر کنم بیشتر دسترسی داشته باشیم چیز میزایی که اینجا هست. اینجا چقدر فریم خوبه کاش بر نگرد. خدا بیا به حرف خودت میخندی. مکس وین داره نقاشی میکنه لیترالی فکر کنم سم لیک تو آشپزخونه رمدی. آره نه اونجا آشپزخونه رمدی نه نیست. اون خونهش باشه. ممکنه. آره با برگرد. You're already hard at work, Anderson. Close to cracking it. We're just getting started. Let's head down the hill to the crime scene. توصیه من به شما اینه که رو کنسول بازی کنید. منم این توصیه رو به خودت کردم ولی این پی سی مستر ریس بودن نذاشت. استابرترم من از این حرفا که بخوام گردم بگیرم. البته که میگم
اصولا هاردوری که من دارم ساخته نشده برای اینکه این بازی رو روی اولترا بازی کنید و من دارم زوبش میکنم عملا. بچه ها میدونن دستگاه چیه؟ بزن بگو که اگه نمیدونین آره سی پی یوم خیلی چیز معمولیه، کورای 5 11400 ولی خب 30% سی پی یو رو بیشتر استفاده نمیکنه. هستش جی پی یو هیوی خیلی بازی که جی پی یوم 3080 12 گیگه. نکتهش اینه که اگه خب سری 40 بود فریم جنریشن خیلی کمک میکرد به فریم ریت، ولی خب نداریم فریم جنریشن و اصولا این کارت ساخته نشده برای اینکه بخواد پت تریسینگ اجرا بکنه، ولی خب من دارم پت تریسینگ رو ران میکنم. نمیدونم ساسان چجوریه بازیایی که الان رو اپیک اومده ملت اصلا نمیتونن ماد بزنن براش چیزی؟ فکر کنم بشه. دقیقا من سیستم مادینگ رو راستش بخواه اصلا اطلاع ندارم، ولی با احتمالا باید بشه. چون مثلا میتونن ماد بزنن مثل سایبرپانک، میزان رفلکشن های ری که توی محیط میاد و از اگه 3 تاست یا اگه 2 تاست بیارن روی یکی که مثلا خیلی تاثیر داره روی فریم ریت بازی ویژوال، ولی اونجوری تغییر آنچنانی نمیده. اونطور فکر نمی کنم ماد اینجوری داشت. من نیده بودم. من فکر نمی کنم بشه اینجور در این حد ماد کرد بازی یه چیزا رمدی و به خاطر نورتلاین. بچیه این میگه شرک رو نمیتونیم بذاریم جای البک. نه نمیشه. من هیچ وقت این وری نیومدم، خبر ندارم. اصلا واجب شد که من بیام این وری ببینم جا میره. احتمالا بقیه نقشه ای میبینی. اوپن ورد مگه؟ Open environment. I wouldn't say open world. I'm sure. Can't go any further. Water's too deep. بس برگرد. تو کپچر احتمالا شما اینجا رو به شکل گیف میبینید دقیقا که افت فریم داره، ولی خب دیگه بزرگی خود. چرا من که اوکی میبینم این وقت؟ تو اوکی میبینی؟ OBS من دارم خیلی وحشتناک افت فریم. میتونم یه ذره گرافیکو بیارم پایین، انقدر سرسختی نکنم واقعا. الان DLSS هم روشنه، همه چی تا خره خره رو اولترا و های. الان میشه مثلا ری تریسینگ رو گذاشت، پت تریسینگ رو میشه میدیوم کرد. اصلا پت تریس رو آف کن. چرا پت تریس رو چیز میکنه اونقدر حالا آف کن. چه خوب که اون بکگراند میتونید ببینید چه تأثیری داره رو بازی. پت تریس رو آف میکنم اصلا. خیلی فریم دود قشنگ 3 برابر شد فریم. همون دیگه. حالا نمیشه رضایت بدی مثلا نصف پت ریس رو داشته باشم؟ ای خدا ول نمیکنه. لو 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 لو. شنگ نمونه یه پی سی مستر ریس بود. این من نمه پول دادم نمیتونم بگذارم، عرق ریختم این پولا رو در بردم خرج پی سی کردم. این اسطوره تونه. این جنرال استور رو میبینی محمد؟ این یکی از اولین لوکیشن هاییه که ما توی این بازی ساختیم. توی ویدیو اولیه بازی هم بود دیگه همینجا. دقیقا این جزو اصلا تو وقتی پروژه شروع شد به عنوان اینکه مثلا ویژوال تارگت و اینجور چیزا رو بخوایم دستمون بیاد که بازی از لحاظ ویژوالی قراره شکلی باشه، اون جنرال استور رو ما درست کردیم. خیلی هم دوستش داشته. ولی خیلی علاوه ویژوال و اتمسفر واقعا خیلی خوبه بازی. ببین بازی بیشترش توی جنگله. خب فنلاند هم یکی از کشورهایی که بکنم بیشتر از 70%، دقیقا نمیدونم، یکی از کشورهایی که سر تا سر جنگلن و برای همین خیلی براشون راحته که برن توی طبیعت اینجور چیزا رو بتونن کپچر بکنن و بیارن توی بازی و اون حس و حالا رو بده. خیلی کارا کردن که این حس و حال به قول من ترانسفر بشه به پلیر.
ritualistic. اونجا میخوای کله بذاری؟ محمد؟ باید بذارم اصولا آره. این کله من همینجوری داره تکون میخوره توی چیز. و اون ایموت تو بذاری که مثلا میخندی تو آره. تو تویچ هست. خب این اکتیو. Another body turns up just as we arrive in town. Coincidence? داره میگه ربطی داره به قتل قبلی. چیه هدفمون؟ کرایم سین رو باید اینوستیگیت کنیم. بیرون تو چیز میکنی کرایم سین رو اینوستیگیت میکنی که یه سری Bruising on the کلو به wrist from دست the بیاری. cargo straps holding him down. من داره بهت میگه که تو از این Inside کرایم سین stab میتونی 3 تا wound. کلو به دست Chest بیاری. cut دست open. چپ 3 تا Heart باکس removed. هست. بعد هر Killer کلویی left the که به heart دست right next to the بیاری body. میبریش روی کرایم بورد. آره اینوستیگیشن بورد. بعد اونجا آره دیگه اون 3 تا اون پایین هست دقیقاً. این اینوستیگیشن بورده در اصل تو هر چیزی که توی Heart بازی removed from داری chest. میبینی Strapped by the برات wrist. اینجا داره Definitely matches the previous ریکپ murders. میشه. میدونی داره It's the سامرایز heart میشه and که the چیزایی که straps داری left میبینی behind. و اینجا میتونی More مرور clues to work بکنی. with. This makes خیلی مثلا 4 چون به murders that we know خیلی about. تمرکز با کردن روی اینکه کاراگاهی باشه، بازی دیتکتیو طور دقیقا باشه. تو بخاطر اینکه مثلا تو الان 2 ساعت بازی میکنی ممکنه یه احتیاج به یه چیزی داشته باشی که مثلا 3 ساعت قبل دیدی. خب و او میدونی مثلا میتونی بیای اینوستیگیشن بگو مثلا این فلانی کی بود یا مثلا اون اتفاقی که افتاد در کجا بود و کجا رسید. میدونی چون الان تو فقط داری یه پرونده رو میبینی. میدونی اون پرونده رو دست چپ یه آره. پرونده است ولی کلا حالا هر چقدر بر بازی پرونده های مختلف داری میتونی سویچ کنی بین پرونده ها. او خیلی چیز میشه نایس. جالب میشه. الان کاری که باید بکنیم اینه که درباره قاتل و مقتول اطلاعات بیشتری رو دست بیاریم. Who آره is our victim? دقیقاً. Who killed him? مقتول کیه؟ Need to find more clues. Large amount of blood on the table. The victim این گفت died مقتول here. کیه و Multiple برگشت people گفتش were که یه عالم here. خون روی میزه. خب Multiple منم killers. میگم چند تا قاتل بوده؟ آره. آها این که مال خون بود مال کیلرها بود دیگه نه مال ویکتیم مال کیلر. نه. راست میگی کیلر، خونه ولی برای کیلر حساب کرد. آها نه خب به خاطر اینکه اون خونه داره بهت میگه کیلر رو چجوری کشتنش دیگه. میدونی از اون ربطش جهت، اونجوری. از اون آره. جهت. حالا میدونیم که چند تا قاتل بوده. Did they plan for the murder to happen here? Any idea who the victim is? Oh, I sure do. His name is بنال دیگه. Nightingale. He was نایتینگله. FBI. He came to town about نایتینگل 13 مامور years اف بی آی ago. بودش که And I هم haven't داره heard میگه a word 13 about him سال پیش since. موقعی که الن ویک اومد توی Until now. Nightingale. همین شهر رو کالدرون لیک و اینا Yes. You probably knew دنبال him. الن ویک Brothers بود in و میخواست arms. دستگیرش بکنه. Oh, and sisters. ما حرف So بزنیم. you knew our victim. مکس بین هم Didn't میشناستش. recognize him in his current state, but yeah, I ran into him a few times at Quantico. Never worked any cases together. After his partner got killed in the field, he went off to اصلا این deep end. صدا به این صورت Got the boot نمیخوره. pretty quick after that. صدای ویز ویزی خود سم لیک تو کله منه. So what happened to Nightingale after the Bureau let him go? I only know the Wheeze me. rumors. Depression led to booze, booze led to paranoia. He got some wild ideas in his head. به من که اصلا یعنی من که دارم میگیرم اصلا نمیخوره بخاطر که مثلا خب صداش از نزدیک شنیدم یا آره مثلا دیگه، خب حالا شما هم تو ویدیو مثلا میدونم what همه برخورد داشتین. Nightingale went missing 13 years ago. 2010. مثلا فکرم سیگارم نمیکشی که مثلا میگم صداش از کلوف Certainly بشه. fits the pattern. Makes me wonder what was going on that year. Probably something this town wants to forget. خب حالا فهمیدیم که نایتینگل بوده که 10 سال خب پیش الان که غیب الان شده فهمیدی که بوده. نایتینگله. خب
حالا این دوتا کلور Someone پیدا left in کن a اونجا. hurry. Knocked the یه tripod over. ترایپاده. Was it for a camera? Someone was drinking beer. They spent time here, waiting. I think that's everything. For now, at الان که least. فهمیدی مقتول بهش میگن فارسی؟ Not sure. آره کی مقتول. سکرت؟ مقتول Need to مقتول. think الان که about it. فهمیدی مقتول کیه اون ویکتیم، الان بری رو بورد اینفورمیشن هایی که از سم و الکس کیسی و چیز گرفتی، اینها اینفورمیشن میتونی بذاری تو ویکتیم، بخاطر اینکه الان میدونی نایتینگله. Robert Nightingale, ex-FBI, came to Bright Falls 13 years ago. ما رو جایی نمیشه گذاشت فعلا. چرا دیگه اون سمت راست؟ آها اینجا. آره دیگه. آه. اون تو داره میگه که قتل آیا مثلا یه دفعه اسپانتنیس اتفاق بوده یا افتاده؟ قبل برنامه داشتم براش. دقیقا Time with equipment ready. They were waiting for him. But why Nightingale? بعد ساگا داره میگه که اونها اونجا منتظر بودن، ترایپاد دوربین و سپایه دوربین و بیر و اینا آبجو نشسته بودن اینا. منتظر بودن. بساط پیکنیک برا بوده. حالا مقتول از کجا اومده؟ لب دریاچه Get اومده. into the subject's head. See what they saw. I know. Feel what they felt. Use whatever I know about them to guide my intuition to a revelation. Piece it together. حالا اینجا مکانیک به قول معروف یه اسپشیالیتی که ساگا داره که میتونه آدما رو پروفایل بکنه، میتونه بره تو ذهنشون تا باشون ارتباط برقرار بکنه. الان می‌خوام تو ذهن نایتینگل. Agent Nightingale has been MIA for 13 years. How did he end up here? چه خوب سازنده بازی همراته. همین چی بود دیگه. Dark. He was there too. You are not allowed in the lake until he says otherwise. Robert Nightingale came from the lake before his murder. این گفت کرد دریاچه من اینم توضیح بدم. ساسان که حالا قبلا رمدی بوده، الان اگه نمیدونید، میدونم خیلیاتون در جریانید، ولی اگه نمیدونید الان نینجا تئوری داره رو هل بلید 2 کار میکنه. یعنی اگه الان میبینید متای بازی کار کرده 8 شده، احتمال داره بعدن از این بیشتر هم بشه. بازی انحصاری با آنریل انجین 5 دارن میسازن، نمایشام که تا الان هرچی بوده خفن و درجه 1. حالا بعداً انشالله چیزای بیشتری هم ببینیم از بازی، خود بازی رو بعداً بازی کنیم. Nightingale was chosen as the victim. Why? ممنون، مرسی. تعریف نکنید. کاریه که از دستم برمیاد دیگه. Somebody's home. Somebody's home. This wasn't some random act of violence. This was a ritual. And Nightingale a component. They didn't see him as a person. فهمیدیم که نایتینگل از دریاچه اومده و این ماجرایی هم که براش اتفاق افتاده یک بخشی از جریان فارسیش چی میشه؟ ریچوال چی میشه واقعا؟ مراسم. آره مراسم فرقه‌ای که برگزار شد و کشتنشون. این چیه؟ الان با نایتینگل که صحبت کردی تو ذهنش، خب الان داره میگه دیگه ویکتیم از کجا اومده بوده. آره دیگه اینو از تو لیک اومده بوده. چک د لیک شور. حالا بعد بریم به همون ساحل که من اول رفته بودم، برای خودم داشتم گم میشدم. The lake is connected to Nightingale somehow. Casey, let's take a look down by the lake. Lead the way. Sounds good. This way, right? Right. Well, okay. Well, I'll just wait here. باش سب. ببین مثلا یه سری بازی‌های دیگه بودن که مثلا همین اینوستیگیشن و اینا خیلی هاشون بودن، دقیقا اسمش یادم نیست، که کیس بورد و کلو پیدا کردن و اینجور چیزا رو خیلی پیچیده کرده بودن. ولی خب هدف تیم این بود که مثلا وقتی میخواستن به قول من بازی دیزاین میکردن، بازی درست میکنن، میخواستن یه اینوستیگیشن رو توی بازی یه جوری طراحی بکنن که برای همه قابل چیز باشه، هضم باشه، میدونی، نخواد خیلی دستی باشه، آقا من اینو بذارم اونجا فلان اینجوری، مثلا این به این ربط داره، میدونی، هم کژوالش کنن. آره گیم هم داره کمکت میکنه یه جورایی که مثلا اوکی تو این کلور پیدا کردی کجاها میتونی بذاریش.
چون بیشتر داستان بازی از این اینوستیگیشن بورد و از این سرنخهایی که پیدا میکنی اینا خیلی بازی خیلی داستانش اینجوری به عرضه میکنه. Tracks. Barefoot. Nightingales? They come out from under the boulder. It makes no sense. There's a piece of paper on the ground. برش شدی چیز کنی؟ زوم کنم اگزیت کنی برمیداره. نه اگزیت کنی برمیداره. A page full of text on one side. Not a printout. داستان‌های الن ویکه. Old school. Lines scratched out and edits added with a pen. میدونم این داستان‌های الن ویک همه این سناریو رو نوشته. Page of a story. Killer left a message. It's for us. The text is about us. The victim was one of their own. FBI Special Agent Robert Nightingale. And then there was the page they found. The first step down into terrifying depths. توی خود این متنی که دارن میخونن اصلا همین اتفاقی که داره رخ میده رو توضیح داره میده و نوشته الن ویک که مقتول یکی از همکاراشون بود، یعنی عضو FBI بود و مأمور FBI هم اومدن و دنبال سرنخ و پیدا کردن راز قتلشن. Someone's been watching us. آره تو کف دریاچه داره نگاه میکنه. This is right up my alley. Nightingale came this حالا way. بعد سر در بیاریم چه بلایی سر Either he dropped نایتینگل this page, افتاده. or the killers left it for us. We found a page in the woods. A story about these events. What is Nightingale's role in this? I carry his words close to my chest now. Inside, the awful truth. You must dig it out. Something was put inside him. In his chest. I must find out what. توی قفس سینه‌ش یه چیزی گذاشتن. آره. I think he came from the lake. But his tracks make no sense. این بعد بنداز بکنم. اینجا بعد دقیقا. Found all I can here. Time to properly examine the body. See what I can find inside. ببینیم تو بدنش چی گذاشتن. Casey, I think something's been put inside Nightingale's body. Let's tell the deputies to get the body to the town morgue. Okay. Whoever wrote that page made sure it read like a story. Like a scene from a thriller. I hate all of it. The text said we'd find more. I believe it. But what's the purpose? They're twisting events to create their own narrative to do what? Entertain some fantasy? Projecting their desires? Are we characters or the audience? Witnesses to their design? All the above? It's all about control. اصلا خوف نیست خداحافظ. Don't let it drag you in. Too late. I'm already hooked. I need the next chapter. خیلی بامزه است که این همچین مثلا Did you know this entire پرپسی هم area هیچ is هدفی هم volcanic? نداره اونجا گذاشتن اعتبار This زیاد ولی whole mountain used to be an active هست میتونی volcano. بری ببینی. Imagine the force it took to carve this crater out of the earth. بعدا Caldera دوتا is pretty پرپس rare, داره so be sure to take it لازم in. نمیخواد اسپویل کنه. Essentially, من آره خب تو You got it. I used to love geology when I was in school. I helped Logan build a great baking soda volcano for her اینو science fair. سانسور دستی کنم. science fair. That's almost a crime, Anderson. I'm not gonna say no to quality time with a volcano. I mean, my daughter. I hope you didn't get stuck in any of those big puddles.
crazy flooding به down اینجا there, فهمیدی huh? که مثلا Just like سالار I یه said. دخترم داره. میدونی مثلا چیز مهمیه. Deputy, I want the body taken back to town for a proper examination ASAP. Well, sure, but the coroner won't be back in town for another week after Deerfest. Not a problem. I'll do it myself. Oh, and Sheriff Breaker called to say he's got the bookers at the Oh Dear Diner in town. Oh, and I've got a key to the gate. It's a shortcut back to the parking lot just up the hill. Thanks. Let's get the car, drive to Bright Falls, and talk to these witnesses, the bookers. At the diner, right? I could use a cup of coffee. Let's try that shortcut the deputy mentioned. Sounds good. Seems like a nice town so far. میذاشتی الکس کیسی به اول میرفت حالا Pretty سریع woods. واکر Lodge we خودش. got set up in. We should go for a hike if we get a chance. Ladies first. راست میگم Deputies aren't که exactly up to the task, but من hopefully the میخواستم sheriff ببینم will be NPC more چجوری helpful. کار میکنه اونجا. About the deputies. تو بعد اینو ببینی دیگه یه انسان سایکویی مثل منم وجود داره. مدل بازی کردن منو ببین به دردت میخوره برای دیولوپمنت های بعدی. یکی هست که به هیچی گیوز شت نمیکنه، همینجوری میخواد فقط بره. Is that a kid's lunchbox? An Alex Casey movie lunchbox. Casey hates the endless jokes about coincidentally having the same name as a fake detective. He hates those cheesy crime books, but he really hates the movies. Can be useful. از این چیزا آره که یه دیگه. چیز میتونی استفاده کنی برای آپگرید کردن اسلحه ها. دقیقا. او 12 تا 18 تا اینا میخوان 2 تا دونه دارم اصلا شد. هیچ از سری اینستنس سویچ بین این دوتا. بین کدوم؟ بین چیز آره خیلی اینش خوبه. بین این دوتا دب میره خیلی خوبه. لودینگ نداره، فید نمیشه تو بلک بعد دوباره برگرده. Tripod. Tracks leading to a dead end. A tripod for a camera? To record a snuff film? Maybe. And why take out his heart just to throw it away? To stuff in something for us to... را بیا دیگه، نون نخوردی مگه؟ پاک شده بله. اینجور چیزها رو میذاریم که یه موقع مثلا چی میگن کانتیجنسی. آره که مثلا میکنه سریع تلپورتش میکنه که میذارم الان NPC بره. بفهمید بذار میره. میخوام اینم میره. نه اونجا وایساده فکر کنم. The dude just freezed out. Alex Casey, Max Payne. The Federal Bureau of Control? That's a نداریم. new one. Toxic volcanic gas, huh? The FBC is an obscure branch. Only shows up for... FBC هم که میدونی Federal Bureau of Control. Well, what's so unusual about volcanic gas? Beats me. اون عوضش میگفتن تاکسیک گس. همینجوری بازی رمدی سر و تهشون معلوم نبود دیگه. مولتیورسش هم کردن، همه چو ریختن تو هم. بازی که رفرنس های کنترل زیاد داره. بریم شهر. I can't get that manuscript page out of my head. I've never seen killers reach out so directly before. Damn impressive work so far. With your technique, these hunches were moving fast. I wasn't sure about taking a case so far from home. یادم رفت تو اسم شهر رو. I'm thrilled to be here. هم داشتم به بهونه‌های مختلف و جانگوله‌ای رو متفاوت میپیچوندم که اسمشو نگم. Need to swing by the lodge to get anything ببین from the شهر field چند office? شوی نسبت به همه یک. I'll park there anyway. آره. I want to walk to the diner, get a feel for the town.
در یک از با کشتی میومدی دیگه از آب با این با دست چیز بود راست. با این کشتیایی که ماشین میبرن بودش یه اسم خاصی دارن اسمشون آدم نمیدونم راستا نگاه کنی از اون ور اومده بودی دیگه تو علم یک از اون دریاچه The بذاره diner's just up the waterfront. دقیقا Shouldn't keep the sheriff and our witnesses waiting. اون زیر اون پله اومدیم یپ شلوارش خیس میشه آیه شد خب چیز از این شرایط که تکنولوژی نانو داره چیز آب روش میلغزه خیته میشه آره خب اومدیم برایت فالز اسپانسرشیپ قهوه هستیم قهوهش وجود داره ها by the way یه این داینر هست یه مارکی داره اون قهوه که قهوهش هم میفروشن توی چیز فنلاندی ها کلا قهوه زیاد دوست دارن آره اولین کشوری هن که مصرف قهوه توش نه بابا مصرف قهوه یعنی چی میگن تو رده بندی مصرف قهوه اولین کشور او مای گاد با 92% فکر کنم حدود 92%. Let me guess. The FBI. Welcome to Bright Falls. It's nice to have you here. I got you both some coffee. Oh, it's فهمیدی که از کوانتوم بریک اومده دقیقا Nice to meet you, Sheriff. لید کرکتر شان اشمور بود آره شانش فکر میکنم شانش I'm Agent بوده Saga Anderson. This is Agent Alex Casey. Tim Breaker. And let me just say I'm happy you two آره are here. شان اشمور Frankly, we could use the help. کوانتوم بریک هم Your deputies said you had a couple of witnesses here. They made them sound like suspects. Mulligan and Thornton are still on about that? No. The Bookers don't strike me as the murdering type, but you can decide for yourselves. They're just inside having coffee and pie to calm their nerves. محمد درایورت هم آپدیت کردی؟ Casey, you confirm those to the درایورم رو Take your time. 3-4 روز پیش آپدیت کرده بودم جدید یعنی درایوری که اومده مخصوص علم ویک اومده رو حتما بعدم بگیرش آره نگرفتم اونو او چه صدا خوبه But it slowed down ever since Cauldron Lake was اونا fenced off. بیرونن Yes. آن پیچس چیزو میگی ساوند رو میگی که بیرون The fence was built just after. داره میگه تو سال 2010 یه پیکی توی گم شدن آدم ها اتفاق افتاده I can't believe that happened. I still feel like I'm gonna be sick. Come on, Ed. Have some pie. Excuse me. Take him. I'm Agent Saga Anderson. Are you the اون موقعی Bookers? که چیز نایتینگل داشت میدوید رخ بودی این از دوتا لیک بودن اومدی بیرون آره نور رو انداخت So are we being charged? بعدش هم فرار کردن We'd love to باری get back to our کردن hotel and decompress after what we saw. Take a bath, scream into pillows, that kind of thing. We're not charging you. I just have a few questions. Nothing to stress about, okay? So what did you see in the woods? This naked dude came out of the lake, and he was acting crazy. بذار صدای بازی رو زیاد کنم براتون بچه ها تو چت گفتن صداش کمه Shouting weird shit. فعلا چت He نداریم must have been on something. Unless skinny dipping at dawn is a thing around here. خیلی میگن چرا استریم نمیکنه Ran من into these psychos. این چند deer وقت خیلی masks. وضعیت They were اینترنت هم و cheering اینا into رو the به راه naked guy نبوده with knives. ای Like some وسطش kind of satanic بالا پایین cult. داره و قطعی داره و اینا در نتیجه به خاطر Then we اون بوده یکی از bolted دلایلی and که called the استریم cops. نمیکنم من شاهدم چت اینترنتش What were همیشه you doing دیسکانکت at میشه Cauldron وقتی Lake من last صحبت آره واقعا I'm بازم a writer. دیده دیسکورد True قطع و crime. وصل میشه We're here from New York. قراره Recently عوض researched our کنی famous novelist Alan Wake went Inshallah. missing here. I was down at the lake getting some details. Perfectly legal. What makes you say it was a cult? The masks and knives aren't enough. They were shouting, "Cult of the tree, the cult of the tree, cult of the tree." Oh, and then we من found سیلر them. طرف The whole thing was terrifying.
ببین اینجا داشت پسر یه چیزی میگفت و یه چیزی رو مخفی کرد جز توی اطلاعاتی که داشت به ساگا میداد. ساگا یه احساسی کرد. حالا پروفایلش میتونیم بکنیم. پروفایلش بکنی آره باشه مشخص میشه چی The رو قایم cult of the کرد. tree. What aren't the Bookers telling me? I found their necklace. The symbol is 2 triangles. The cult wants این this گردن spoof من tree رو ازش back, پیدا کرد. Tammy. Finders keepers Ed. My publisher will want this on the cover. Tammy found نویسنده something. سیم. A necklace آره و belonging to میخواسته one اونو of the مثلا جز cultists. برگ برنده کتابش مثلا چیز The کنه. Bookers were at Cauldron Lake. Why? The fence was built to hide what's there. They say the writer fell in the lake. Private party. No trespassing. My book has questions. Past the bolt cutters. They broke in for the sake of Tammy's book. Nothing to do with a murder. They were telling the truth. So you found something there, right? A necklace these cultists may have dropped. Okay. Wow. How did you put that together? It's evidence. You need to hand it over. Told you not to keep that thing, Tammy. Thanks. This could prove to be helpful. Do me a favor. Stick around town for now in case we have خیلی any اکتور questions. ساگا رو دوست دارم. Like reading a این dream of روز تو یک نبود Saga! اینو Saga اگه بدونی تو Anderson. میدونی من اونقدر As I فکر live and ولی breathe. بعید میدونم چون اگرم بود نباید انقدر I جوون thought we'd میموند. never see you back here after that awful آدم نیست thing دقیقا. happened to your baby girl. How are you? I'm sorry. Who are you? آره بوده تو یک. آره بوده؟ بوده. I don't know what you're talking about. آره. It's me, silly. Rose. You know me. I don't think I do. And what horrible thing happened to my baby girl? شب اشتباه نکنم. She drowned. Your daughter. نبوده ولی قیافش اینجوری نبود. That's ماشو so بسته بود weird. رفتش. You don't remember. اون موقع 20 How do you سالش not have a بوده. daughter? 13 سال پیش. آه. Oh, I know what this is. دیگه دخترش You're قبل blocking out شده your traumatic ولی memories. این خودش اصلا Happens on TV نمیدونه. all the چیزی time. یادش No. نمیاد. You're mistaking me for someone else. If you say so. من لباس دوم ساگارم خیلی دوست دارم که تو دلوکس ادیشنه. لباسش خیلی قشنگه. یه بارونی قرمزه خیلی باحاله. این داینر از لحاظ تکنیکال لایتینگ و رفلکشن و مود و اینا جز یکی از اون مکانایی بود که خیلی روش کار شد. به خاطر این قرار بود مثلا نقطه باشه که شوکیس میشه بازی دیگه میدونی مثل همون جنرال استوری که تو اون جنگلا بود. برای همین خیلی از لحاظ ریفلکشن و نمیدونم پث تریسینگ و ری تریسینگ شادوز و اینا روش خیلی کار شده و واقعا میتونی ببینی که عالیه. واقعا جای خیلی عالیه برای اینکه مثلا بخوای بنچمارک بگیری یا مثلا پی سی رو تست کنی یکی از جای خوب. Hey there, Mr. Deer. You remind me of a dream I had. شاخه که هست همونی که به جکی دادم. مپ برایت فالز هم برداشت. I need a tool to get this open. این مپ رو یه جا دیگه هم میتونستی بگیری ولی جا گذاشتن. آره دو جا گذاشت. دستشوی نداره آینا یه نمره کم. ای خدا سیفونم نمیشه کشید یه نمره دیگه کم. بازی صفر شده. بازی میسازین توالت توش میذارین بعد سیفون بشه کشید. A cult murdering a man is pretty extreme. جزو قوانین نانوشته ویدیو We گیم told those هست. two idiot deputies they didn't listen. And they wanted to throw Ed and I in jail for that murder. You know, Bright Falls is just Alabama with bigger trees. This is my case now, and no one is throwing you in jail. If you need anything else, just come to me. Got it. Thank you, Saga. من نمیدونستم این کانورسیشن بینشون هست. کیک خواست.
چیز کیکه؟ چیز کیک میخوام من My guys have لزوماً. Nightingale at the morgue if you're ready to go take a look. بریم Let's go. مورگه. Well, Casey, I got a lead. اون روزی Looks like که we're dealing with مشکل cult. سرعت راه رفتن The cult of NPC the ها و tree. کرکتر اصلی توی بازی حل بشه الان Have که you من heard of this بازی cult دیگه. of the tree, Sheriff? Only the urban legend. If you're in the woods میدونه at night, the cult, میدونه. that sort of thing. We're not gonna find out your نه به خاطر اینکه اینجا وایسه اینجا الان داری دنبال این میری ولی وقتی خودت تو الکس کیسی هستی اون میدونه یعنی سرعتشو باید حفظ کنی. Morning, Ted. Yeah, real important guests. Deerfest. Always draws a crowd, right? Too true. More the merrier. Have a good one, Sheriff. خیلی از این آدمایی که تو Hey, what شهر do you know about میبینی that waitress صورتشون from the diner? دیولوپرها صورتشون اسکن کردن Yeah, she's a bit of a space case. دیگه وقتی گذاشتن روی NPC. رمدی بازی اول ساخت نویسنده بازی رو گذاشتن روی She kept saying that مقصد my daughter اصلی اینا خیلی She even knew my name. مسئله مثلا این نیست. کاراکتر دست چپت مثلا انوایرمنتال سیستم مثلا چیز بود ایشون پلوی بله ایشون کسی هم بود که به قول معروف فوکسش روی همین چیز بود برایت فالز بود اینجا اسمش برایت فالز بود آره کار بامزه آره به خاطر اینکه خب اگه این کارو نکنیم بعد مثلا هزینه داره دیگه بعد بری یکی رو مثلا اسکیجول بکنی بوک بکنی بیاریش نمیدونم تو شرکت مثلا دیولپر چیزی آدم زیاده تو شرکت دیگه پشت میز بلند میکنن پاشو میبریم یه کپس اسکن ازت بزنیم خیلی پروسه جالبیه See you around. تو اسکن نکردن ساسان So we share a morgue with the funeral دیگه home next door. It's میخواستم a من shoestring budget. نمیذاشتم I guess you guys don't have that problem though. Our only coroner rotates between a few other towns and he's away this week, but you can handle this, right? I'm qualified to perform examinations. Yes. Something about morgues. They always cheer me up. I can't say I feel You the are same. so dark. He's joking. خیلی اصلا این چیزایی که میگه اصلا همه هول میدن منو باشه Let's take a look at our patient. باشه بود عجله داره I'll ای start with the بابا external بازی inspection before چقدر من performing the کلمو internal بذارم رو examination. تو آخه What was the cause of death? What other clues? There's writing on here. رو قلبش نوشته است تتو بوده آره تتو بوده How'd they manage that? Aha. They did leave something inside his chest. چی؟ جستش دیگه The body shows signs of being submerged in اما water کلوها رو جمع post-mortem. کنی It doesn't add up. سابمرج شده بوده This looks like آره دیگه text. خب تو آب بوده دیگه آره دیگه میدونی تو آب در Tattoo? اومده Nightingale didn't strike me as a هنوز چند وقت tattoo کف guy. دریاچه دقیقا بوده Defensive wounds. باد Put کرده up a fight. حالا کیس بود خب چی داریم Time to see what Examination Nightingale's body can tell Nightingale. us. anything to learn from body درگیر بوده آب بوده مدت زیادی زیر پوستش یه نوشته کردن آره اون بار اونجا نیست بار بالاست بالا چیه دیگه زوم اوت کن باید یه جا دیتی که دیگه باشه نباشه نیومده هنوز شد Chest wound is cause of death, نه but the بابا corpse is bloated, waterlogged. Doesn't add up. یه متر سوراخ تو سینه طرف بیا حالا اومد بخشید ریچل رو رایت اون یکی میذاشتم که میگه اون تتویی که رو قلب شده و رو پوستش چیزی نوشته ممکنه برای مراسم کشتنش قاتلا گذاشتن اینا همون جایی که بهت گفتم قبلا گفتم این فایل های دیگه ای داری میتونی چیز بکنی
Finding a Casey movie lunchbox out here can't be a coincidence. Another message? این پرونده کلکتیبل ها رو داره بهت نشون میده دیگه. اوه خود کالکتیبل هم پرونده دارن. چه بامزه. دقیقا. چیه؟ همین چیز کبید. آره دیگه گفتش که تو بدنش چیزی هست دیگه. بابا دود کله دورن دو یه چیزی بکش روش، یه نصف پارچه‌ای بکش روش. دود اونو کرده. البته آدم کوچولویی هم نم جا میشد اون کیفول چیه؟ پیجه بابا. شبیه کیفول تاش کرده. من فکر کردم کیفوله. Nightingale hunted Saga. Didn't see her. The Taken could not see into bright light. Light hurt them, made them vulnerable. داره میگه که تیکنا با نور حساسن و killing. داره میگه الان قراره این چه اتفاقی بیفته دیگه. Hey, hold on. We found these kinds of pages. I didn't think they were relevant to this case. I have them right here. No, wait. اوه کجا رفت؟ Sheriff? What the hell? پاشو همه رو خورد. Didn't see her. Could not see into bright light. حالا خیلی گرافیک تو چشه ولی من خیلی خفن با صدا گذاری واسه حال کردم. دیدید چرم و فشار میدی چه صدایی میده؟ اون صدای یه جایی اینجوری میاد. خیلی خوبه. برو زیر نور. Stay in the light to avoid being detected by enemies. نور یه خورده هم هیلت میکنه. اونجا وایس. تا اون مینیموم هیلم میکرد. اونجا باید برم. نه وایس. اینجا میخواد بازی بهت نشون بده تو وقتی تو لایتی اون نمیتونه ببینده. لایت اومده چیز باشه. My gun's out in the hall. Gotta get it back. Save Havens will restore some of your health. همین نورا رو میگه. دقیقا. Go. حالا بود اون وای. آره تو. Vanished. چپتر اول تموم شد. نگران موزیک نباش. DMCA نمیخوری. مطمئنی؟ چون یک همه‌شون DMCA خوردن. نه این اصلا DMCA نمیخوری. نظرت چی بود تا اینجا راجع به چپتر اول؟ خوبه. شروع خوبی بود به نظرم. حالا تو داشتی بازی میکردی من دیده بودم اینجا شد تا حدودی. دیگه اینجا که ندیده بودی آخرش. نه اون تیکه جنگلش رو دیده بودم. به نظرم اون موقع ذره اسلو بود پیسینگ ولی نه موقع بازی میکنی خوبه.
آره تو ببین قشنگ آخر چپتر 1 داری به جای هارر میرسی. اول بازی اصلا سوروایور هارر نیست، تو دنیایی داری میری این کلوها رو پیدا میکنی ببینی چی به چیه، ولی آخر چپتر 1 که گانو میگیری ترسناک میشه، نایتینگل پا میشه فلان و اینا. نایتینگل هم یه جا که میگه give me the clicker هی کلیک کلیک میکنه، نمیدونم حالا تو بازی اول چی شده بود، ولی یه کلیکه یه چیزی ربطی به بازی اول داره. من خودم کلیکر دقیقاً یه آبجکتیه، یه دکمه چراغ خاموش روشنه که ساخته شده بوده تا جلوی دارکنس رو بتونه از بین ببره. اصلا توی داستان 1 میریم و اون کلیکر رو پیدا میکنیم و بعد میریم سراغ دارکنس با اون کلیکر و نهایتا آلیس رو میتونیم از زیر دریاچه در بیاریم. و ولی خب چون این سیستم یونیورسی که داره همیشه میگه من باید توی یه بالانسی باشم، میگه چون آلیس در اومده حالا باید الن بمونه توی دریاچه و به خاطر همینه که گرفتار میشه. متوجه شد. نایس. خوب. من اینو رد کنم چون اینو اول ویدیو احتمالاً دیوار استفاده کردم دیدی. He didn't have a heart, but he still got up. The page predicted all of it. It helped me fight him. خوابگاهی بودی که چی شد؟ He just disappeared? What the hell is going on here? We need to figure that out if we're going to do anything about it. Somehow we need to make sense of this. دوستمون پاشید از هم دیگه تریکیده. Saga was back at Cauldron Lake. Saga had to pursue Nightingale into the overlap. Finding a way in would be difficult. A ritual. Saga would learn how. Stop the monster. بعد بریم کالدرون لیک دنبال نایتینگل. There's no rational explanation to what we just saw. I'd love to blame this on mass hallucination caused by inhaling volcanic gas, but فکر کردم اگه زنبگی ریش میذاشت چی؟ This was supernatural. Well, I'm glad you were the one to say it. Now we can figure out a way It would be forward. cool, I think. Right before things got crazy, Sheriff Breaker just vanished. رفت تو کوانتوم بریک دیگه. He seemed anxious, like he dreaded what was coming. One more mystery. The victim of a ritualistic murder turns into a monster. Is there a connection? Looks to me like the cult of the tree is performing rituals to create monsters. Maybe. We need to start with learning this cult's goal, their purpose. داریم این خودش یه دونه جدیده. A dead man turned into a monster. Light as a way to fight him. Pages predicting the future. There's no rational explanation. دقیقاً. This is the case we must solve. Where did Nightingale go? اینا خیلی آره دیگه، اینا مثلا خیلی کلوهای چیزی هن، گمی هن، برای همین نه عکس دارن نه چیزی، فقط یه نه تیکه های منوسکریپت هن دیگه. The page places Nightingale back at Cauldron Lake. Calls him a taken. We need to head over there, stop him, before anyone else gets hurt. اتاق پشتیه برو. Okay. آره. میتونی تجربه کنی. امین؟ آره. الس Must be نداد؟ locked from the other side. نه مثلا فقط نشون بدم میتونی اینترکت کنی با آبجکت. پینکیلر نداره بخوریم. قرچ We heard gunshots. Y'all okay? Did you get spooked by the bodies? Sheriff Breaker disappeared. یه ساعت Nightingale پیش turned تیر into some sort زدیم of a ما. monster and their الان office is اومدی. down. You two handle things here. We need to get back to Cauldron Lake immediately. Fuck me. That's terrible. We'll do what we can, man.
این دست چپ اینجا برو یه دونه این چیزا رو میتونی بکنی. دو تاشو بکن. That's crazy, right, Thornton? Nightingale's heart was missing. یکی دیگه How هم هست could یه you در do دیگه anything? He's dead. قشنگ نمی‌تونی. بهت جای میرسونم کالکتبلا رو هم آره. بلدی دیگه برم برای پلت این چیز چجوری می اومد منو اینونتوری اینونتوریه دکمه وای بزن رو دسته دسته نیستم رو کیبوردم آی بزن دکمه آی بزن خب چه آی آی نیست اکسه 2 3 4 ایکس آه شورت کات اکس تپ که میره توی چیز آها کیو ای شیفت کی کنترل کنترل اتریب تراما پده نه چرا آه جوین کمه فکرم جوین پر بخش آره دیگه که گازه دونم ولی دنم اکی شاید تو اینجا نمیتونی الان این کارو بکنی بعد بری بیرون گانه تو میتونی در بیاری اینجا فکر نمیکنم بذارم نه نمیذارم برهم تپه من میزن اگه گانه تو نمیذاری بخاطر اینکه هیچ threatی وجود نداره خطری وجود نداره برای همین you don't need to patch yourself up میدونی I need something to cut this. ندارم نه خب جاشو پیدا کرد They're a fine pair. Oh dear, تلویزیون I am a tourist, and it appears that I'm lost in the woods. If only had a tour guide also. It's bear season. Oh no, a bear. Help. جانم Did somebody call for a tour guide? Oh wow. Koskela Brothers Adventure Tours. Koskela Unforgettable tour Brothers. experiences at affordable prices. فنلاندی That's right. I'm Koskela Ilmo Brothers. Koskela voted best Koskela coffee Brothers. roaster / tour guide by Coffee World magazine. And I'm here to give you the tour of a lifetime. But Ilmo, I've heard the government has seized and restricted access to many local nature منم خیلی attractions. سیفت نشستم دارم نگاه میکنم اینو Many local attractions have recently become fenced off by the اینا government. تورگایدن این That's ور why تو جنگلات Koskela Brothers ملت رو میبرن Adventure Tours, میچرخونن we say, fuck the government. We have cold cutters. بولت کاترت کجاست بده You من think of everything. دقیقاً And we'll take اینا رو پیدا you میکنم anywhere. جسد این یکی بولت کاتره Hiking through the scenic Elderwood National باندو Park. Fishing in the آگهی های crystal clear لوکاله waters of قشنگ Bright Falls لوکال های Dam. آمریکایی همشون همجوری Bird خستن watching at majestic Mirror Peak. فلاسکت قهوه بود Tour of a از lifetime is توی just one phone پای call. چیز Book Book عقابه now to get a 9% discount on this limited edition Oh Dear Diner coffee thermos. اینجا یه اومدم تو دیدم یه دکمه پرامپت شد همین دره بود که واکهی دیگه چیه CRT مورد این درای کشوی چه جنی بود یه لحظه ایزی بیس هن صندلی که چیز شد باشه اینتراکت میکنه خیلی خوبه تو بازی میتونی با چیزهای مختلف اینتراکت کنی کشوه با پولیس ها رو دارم خالی میکنم میبرم با خودم خود پلیسی دیگه حالا سلام علیکم کارمند بایگانی هستید کلا این تویی درم بستی بایگانی یعنی چی؟ هم آرکایو کشو باشه بابا بذار ایمیلاتشون رو بخونم ببینم چیکار دارم میکنم پینکیلر رو برداره الان من میخوام قرص بخورم نمیذاری من بری بیرون فکر نمیکنم بذاری نمیدارم
Nightingale and his cult are dangerous. We need to be prepared in case things escalate more than they already have. Can you call it in, Casey? A smart choice, Anderson. Amazon. Yeah, Agent Casey here. Yeah. We need backup. The Bright Falls case. Whoever you can spare. ASAP. ASAP. Think we'll actually find Nightingale at the lake? The pages haven't been wrong yet. We can't assume writing these pages. همون. I agree. اون داره چیکار میکنه؟ تیر چراغ برق داره چک میکنه. داره اونو نگاه میکنه. آها داره اون دنبال این میگرده. فکر کنم قایم شده. اون داره دنبال این میگرده. چه خبره تو این برایت فالز؟ یه اتفاقات داره میفته. رول اوور. I'm gonna take a quick look around. Meet you back at the car. یا من میدونم کلی کالکتیبل این دور اطراف قایم کردن ولی خب یکی پیدا کنه اینا رو. Did you check out the town, Anderson? Just getting my bearings. Ready to go? Waiting on you. صبر کن من برم بگردم میذاره. Should be allowed at this year's bake sale. For those of you just tuning in, you're listening to the Pat Main Radio Hour. Pat Main Radio Hour. That's a guess. توی این علمه که که ماشین رو خود کنترل نمی‌کنی مثل یک. نه. اینو اصولا دوباره این بخشی که تو با فست ترافل میکنیم با این ماشین دوباره یه ریکپی از اتفاقایی که مثلا تو شهر بود الان داره به چه اتفاقی افتاد یا بک‌گراند استوری یا مثلا خیلی بازی این کار رو انجام میده با ریکپ کردن بک‌گراند استوری هر جا فرصتی براش پیدا میشه پلیر کانتکست میده کلا. Yeah, I've heard the jokes at the office. Cold case Casey. Murder case Casey. Sorry. Ha. The same name, similar job. It's the first thing anyone thinks of. It annoyed me, but that was it. Then, 10 years ago, I started getting strange letters in the mail. Fragments of prose describing murders. You've heard the stories about what happened in New York. Some of it, at least. Bodies started to pile up. It was a murder cult. Turns out the fragments sent to me were from the crime books of Alan Wake. The cult was copycatting the murders from the books. In their heads, they were performing a ritual to bring Wake back. Their imagined prophet. After that case, I started looking into Wake's disappearance on the side. And you thought this case might be connected to him? His name does keep popping up. محوریت این کالت. Next time, give them to me before we find ourselves in the middle of a horror story. برگشتی همونجا که بودی ولی قراره یه جای دیگه از اون جنگل رو اکسپلور کنی. آها. The page says Nightingale's in something called an overlap. Need to figure out exactly what that means. I'm happy I'm not in charge of this mess. Thanks. Let's start looking for Nightingale where he was killed. The writer of these pages knows what will happen. Because they're behind this, or because they can see what's coming. Impossible things are happening here. A world operating on different rules. I need to understand this strange logic. To see the clues. To solve the case. می‌بینی؟ باد میتونه حالا اگه یه خورده بذاری بری جلو پوشش بودو. I've been thinking more about the cult of the tree. What sort of cult refers to themselves as a cult? In my experience, they don't. We're not seeing the full picture yet. Yes. Hey, hello there. How Hello are you there. folks doing? همونی که تو تلویزیون بود دیگه. این دوتا داداشا یکیشونه این. Hello. Saga Anderson. Are you two supposed to be here? I'm Ilmo Koskela. Fantastic to meet you.
And yes, اسمت رو Stephen بده. here hired me to Maybe show him through the injection. woods. He's in town on important government business, fixing this impressive piece of hardware. I work for the FBC, ma'am. I'm Ooh. authorized to I be work here. for, see, And I like, bet you two are here about that murder. Nasty stuff. How's it going? How did you hear about the murder, Ilmo? Do you know anything that could help لباسش هم us? عین لباس People tend همین to tell me جنیتورای The Koskela چیز brothers are کنترل kind of a دیگه. household name around here. دقیقاً. Speaking of, آهتی if you're بود looking for لباسش. some fun, stop by Watery. Just down the road from Bright Falls, there's our Coffee World amusement park. There's sauna da vista. And we offer a variety of guided tours, hunting, fishing, hiking, whatever strikes your fancy. You name it, we probably got it. Give me your bolt, cutting bolt. What is this thing? It's just a monitoring station, ma'am. The Federal Bureau of Control checks volcanic activity and air toxicity levels. No need to worry, though. It's mostly for research purposes. That's one gorgeous sweater saga. Looks Nordic. I bet a family member made it. My mother made this sweater for me. How do you know? I knew it. My mom used to knit those sweaters for me and my brother. By Finnish immigrants. So between your name and the sweater, I figured your family might be from Finland too. Suomi, Finland. Ulla, Karjalan piirakka. Oh la la. My mom's family is Swedish. اسپانسرشیپ فنلاند و قهوه The است sweater is just بازی. something to remember her by. Stephen, we're investigating a murder that occurred nearby. What can you tell me about your bureau? Nothing that isn't classified, I'm afraid. But I don't know anything about a murder. Operations here are run by a different department. I'm just here to make some repairs. The wiring on this thing frays every couple months. Yep, that's the raccoons. They grow real big here with teeth like you wouldn't believe. Can't know right through a garbage can. اینجا رو ممورایز کن قشنگ چی گفت یارو raccoons. I need to get back to it. دندوناشون بند نمیشه و فلان اینا. نه همینجا وایسن کنارشون وایسن. What the hell is this? What'd you find there, Stephen? Nothing. Just something that shouldn't be here. Raccoons, my ass. چی؟ چی بوده؟ به تو گفتن که ممکنه رکونا این کاری این کرده میگه باشه راکون، ولی این میگه خودش آره دیگه میگه بین عمرن خودش راکون گفتن نبوده. که رکون نبود عمرن مثلا راکون باشه. اینجا مثلا میفهمی یه چیزی چی میگه میلنگه، میدونی اون وسط یه چیزی اینجا داره میلنگه. مخصوصا اینجا چیز بوده منطقه ممنوعه است، اصلا نباید کسی بیاد این تو. آره دیگه اصلا گفت فنس داره و Let's get to the murder side, Casey. A lot of things about this case keep bothering me. کپی رایتت شدی کیسی. Breaker's disappearance. I don't get the feeling Nightingale was responsible. He was about to give you more of those pages. Something didn't want us to have them? Or was protecting him from Nightingale? Spontaneous combustion? I don't... من میخوام چیز کنم. میخوام خودم رو هیل کنم. اون جدت بذار من خودم رو هیل کنم. Our crime scene's drowning. I never minded rain. Feels like home. No sign of باتری نداره Nightingale. دیگه چرا But the قوا. page did place him at Cauldron Lake. باید داشته In باشه an چرا؟ overlap. بد Follow him there. Maybe من همش something around هوا here will tell میزنم. us. بد. After we find Nightingale, what then? I've never arrested a monster. I've watched you arrest plenty of monsters, Anderson. You know what I mean. Monsters. Light worked against him at the morgue. That might be the only way to stop him from hurting anyone else. Monsters? Overlaps? Rituals? What do you make of all of this? The killers are usually the ones performing the ritual, not the detective. Acting out their sick fantasy. They may be trying to get you involved, forcing you into their twisted world. But with dead men coming alive,
the word ritual starts to have more weight behind it. We need to look around, learn what this ritual is. We've seen this symbol before. گردنبنده است دیگه بابا. دقیقاً باریکلا. میموری در سطح گلدفیشه. گلدن Bare feet. Nightingale. برای ریچوالا رو نداده. داده ولی توی احتمالاً توی کیس فولدر دیگه است. رد و پای چیز رو باید پیدا میکردی. همون من رد پا رو نمیبینم. من باید برم با این حرف بزنم. نه همونجا میبینیش رو زمین. یه خورده باید دقت بکنیم ببینیش باید. I can see shit. آها دیدی؟ من میدونم دیگه داریم این رد پا رو دنبال میکنی یهو میاد تو صورتت. بس اینم صداش. دقیقاً میدونستم. The tracks lead into the water. Where'd he go from here? I can feel something. A presence. Nightingale isn't far. کجای فتح است؟ این کیه؟ این چیز دیگه همین خانومی که تو یک بود که نماد دارکنس بود. دقیقا سیاه پوشیده بود مثل عزادارا بود. We're dealing with an organized group of killers, not a lone serial killer. The cult of the tree is behind these murders. This case just became much more complicated. I'll need to start a new file. complicated زندگی تو ایرانه. Exciting. not شوخیه. I need to know more about the cult of the tree if I'm going to shut them down. Cool. Kind of. باشه. چرا بزنیم دو رو دیگه. داری اون چیزایی که پیدا کرده قبلا رو رب میدی به چیزهای جدیدتر مثلا اون نوشته که رو بدن نایتینگل. نه. Writing part of ritual. Sure. Oh. Come on. هم بالا بود بشین. نور افتاده رو این دیده نمیشه. ترافیک زیاده مقدار. Who's involved? نه پایین یکم پایینه. این روش بیان
اون پایینتر هم هست. این روش میگن کورمال. انقدر میمالی دستتو به همه جا تا یکیش درست در بیاد. اونجا که برگشت گفت خیلی پیچیده است به خاطر همینه دیگه. I know Nightingale is somewhere around Cauldron Lake. The tree was a threshold. اون درختی که قدماش اونجا متوقف شده بود ترشولده. Next stop, Caldera Street Station. The threshold, like a doorway, leading to Nightingale. It's somehow connected to a tree. Witch's ladle? Oh, tree. Literally Seems like these aren't the same tracks that were here before. They're headed into the tree, out of it. My flashlight burned the dark stuff away. It was covered. The fuse was in place. Saga stepped into the witch's hut. Inside, a bright light. There were objects that stood out to Saga, as if the light had manifested them. The witch's hut. Okay. I trust the pages to lead me to the overlap. خوبه که باتری چراغ قوه همینجوری استفاده نمیشه، فقط موقع فوکس میکنی استفاده میشه. I think it's really lit way. Light is the key. To stay safe. But for something more to be revealed as well. نه اونجا که به رنگ چیزایی که عوض میشه از زرد به آبی میشه دیگه چیزا احتیاجی نداره. آره دیگه اون تیکه اوکی. If so, that's where I'll find Nightingale. I need to find the witch's hut. map. Oh yeah, I know. map تو واکنی witch's hut رو باید نشون داده باشه. Murder site. پایینه. اینجاست. برم جلو و اینجا رو. چرا قبر خاموش نکن. باشه هینت برو. فهمیدم. کمکش هم میکنه شاکی میشه. من همیشه شاکی هم. این چه غذای خوشمزه، چقدر بازی آخه خوبه. Which finder station? این من برو جلو. نه اون نه اون بری کشه. نقشه دارم دیگه بابا. مش نقشه میذارن کمک میکنن به آدم. ببین یه نقشه 2 بعدی که بیسیک اس نقشه است خیلی بهتر از نقشه یه که 3 بعدیه و هیچی توش نمیفهمی مثل کنترل. خب فیدبک های کنترل رو گرفتیم که این نقشه رو درست کردیم دیگه. واقعا نقشه یکی رفت تو. این همه جایی که اومده بودم. Okay, I found another page. Following up on a lead. Keep checking in. Roger. The fuse box is missing a fuse. بود. I need to find one to turn on the lights. پنجره است بابا، پنجره اونجا تکون خورد. پانیک مود اکتیویتد. فیوز میخوام. توی هات هم باید. البته. This fuse is busted. باستده. صدای جنی منی میدین. خدا وکیلی که اینا رو میخونه. میخونی؟ مطمئنم توی واکفره یک و دوباره اگه بخواید بعدی اگه بخواید ببینید داستان چقدر چیزه. People should really stop littering though.
آره ولی مطمئنا دفعه اول هیچ وقت نمیخونم اینا رو چون میخوام برم زودتر چی بشه A lunchbox again. لانچ باکس. Who's leaving these out here? برداشتی چیزه توی لانچ باکس دیگه نه؟ آره برداشت. خیلی رزیدنت ایولی ها میدونیم مثلا فیوز باکس مثلا فیوز رو بیار بزن اینجا تازه سیو گیم باز میشه میدونی؟ تو بریک روم ها تازه میشه سیف کرد. آره یه بازی چک پوینت داره ولی چک پوینتش اونقدر جنرس نیست یعنی بیشتر هنوز امفیتایز روی اون سیوینگه. این کافی ماگو که اینجا هست الان خب داره صحبت میکنه الان و چیز بشه کویک سیو و منوال سیو با این چیزای قهوه باز میشه. دیوار باید سیف کنید. شما وقتی تو ایران زندگی کنی انقدر بلا سرت میاد میگی خب محکم کاری کنم. The page from the witch's hut seems to be describing some kind of ritual. What is the ritual? راخش کردن. To get into the overlap, I need to find Nightingale's heart. Read the line imprinted on it, plus the line on the page to the witch's ladle sign. Then push the heart through the hole in the sign. What's this? Nightingale's heart disappeared from the morgue. Where is it now? اون بالا باید بالا برو. Makes sense. باز اینجا نور افتاده دیدیم. فکر کنم چیزم داشتم. پروفایلینگ داشتی چیزی؟ پروفایلینگ. چه خوبه که از همینجا میشه پروفایل کرد نمیخواد بری پشت اون میز وایسی. Where is it? He was there, but he was risen. Nightingale was there. The opposite of sunspots. Who said that? That's not it. I don't have what I need to find Nightingale's heart. There must be more. Nightingale's heart. Where is it? No. They played cards in the general store. The witch had stolen his heart. Get out of my house. اون تیکه دفعه اول بهش نگفت دفعه اول بهش نگفت بعد یکی دیگه بهت داد که فورسش کنی بهت بگی کجاست. بریم هم جنرال استور تیکه تریلر یا را تو دیوار میترکید میومد بیرون. اسپویل چی تریلر خودشون نشون دادن به من چی؟ منو سنن. I spent with my ex-wife. I'll find my way back, don't you worry about it. ولی دیگه هرچند اینجا بیشتر موندی هوا تاریک تر شد یعنی ریل تایمه. چیز؟ تایم آف دیش؟ نه You have different time of day, but it's not a dynamic time of day. الان میاد اسپویلر. نه چیز نکنید نسوزونید وقتی میسوزونید روی چیزشون ویک پوینتی هم میاد ویک پوینت رو بزنید تیر زیادی چیز نمید یه اچیومنت هم کردید خیلی کلید بعدی رو انتخاب کردم برای این کار. دست خیلی راحت داره. نمیتونم تغییرش بدم. ویل موز باید فشار بدی تا کار کنه.
آها بجا پایین فلش لایت بوست. اوها کلید داره موسم. فلکس کرد بچه موسش. بابا موس الان موس 1000 تومانی هم کلید داره دیگه ساسان. اذیت بود نکن. The wave crashed on the far side of the mirror. تتوی شده بود روش دیگه. Sounds literary, but what does it mean? I feel like I recognize this. The fridge. The heart. I knew it would be here. Like I saw it in a dream. And now I need to give the heart to the witch. Makes total sense. بله 100% make sense میکنه. اوه چیزم بزرگ شد. جان جدت بده شاد کنم. Check the lady fortuna at the counter. کانتر پیدا کنم. اینجایی که پول حساب میکنی. بله بله. فارسی هم میگیم کانتر. آره کانتر میگیم آره. 723 17 نیست 13 نیست 750 نیست. ورژن آپدیت شده یعنی دیگه. این 13 17 23 39 45 باری کرده 39 یا 739 یا 745 دیگه آپدیت بشه مثلا بعدیشه دیگه. 739 من شات کنم. میدونه این قفلا داشتم دو چرخ هم میزن. او سوداف هم هستش. یکی اصلا رو میتونی کویک سلات بزنی که مثلا بخوای شورت کات چیز کنی. این هست شوز بیشتر هم من هیلینگ پیدا کردی نه؟ لوتر خوبی هستم. دیگه چیزی نبود. یه جعبه بغل چیز اون یخچال هم بود قلبه رو برداشتی ازش. نه همین قلبه یه جعبه دیگه هم باید جعبه تیر بود دیگه. تیر چی بود؟ تیر شاتگان. خب الان قلب پیدا کرده دیگه. آره اصلا باید برم اصلا اسم من دارم فعلا خوشحال لوت میگم. Casey, there are cultists in the area. They're taken, like Nightingale. Watch yourself out there. Yeah, thanks for the heads up. I'm still finding my way back. You have the worst sense of direction. Any city in America I can get through drunk and blindfolded. It's these damn trees. Found the heart in the fridge. Just like the page said I would. Saga edged toward the broken door, her gun ready, flashlight aimed ahead. هر منیوسکریپتی پیدا می‌کنی می‌تونی از اون تایپ The Cauldron Lake General Store was overgrown, left to rot. Saga thought about the cult of the tree. They had been here, waiting. افکت ویدیو VHS هم گذاشتیم. Meanwhile, they played cards in the general store, like it was just another late-night poker game. Saga stepped closer to the door. Had the animal broken it? There was a loud crash. چیکار باید بکنم؟
خب بهت گفتی که اون موقع چه چیز بود تو Right اون کیس Nightingale برد perform the ritual to open the overlap, place the heart in the witch sign. تابلو کجا بود؟ یه سوراخ بود که اون چه زدی بود چه دیدی جا بغل درخته بود همونجا. خیلی تو مخه این نقشه هر دفعه باید لود شه. باید چیز میکرد روی رم لودش میکردن که سریع چیز نکنه لب لودش میکردن لب لودش کردن هرچه آدم از تک تک لحظات مطمئنی من دارم از سازنده بازی بود مطمئنی اینجا بود نه بذار من میدونم من کجا داده یه تو فریکی انجا قرد جنگل های خود فنلانده فریکی بودنش اصلا میری تو جنگل های فنلانده صدا نمیاد صدا هیچ صدا نمیاد هم اوورلپ همین تایر تابلوی همینجا بود دیگه ویک پوینتر رو نسوزوندی کامل وقتی میسوزونی چرا اینقدر بد میسوزیم چراغ چرا خاموش شد دامرد این یارویی که تو شهر بود بمیری یه عمر عادت کردم بهت حالا تست بزنیم یه چیز یه گاز استفاده کنیم چراغه خیلی بد جا اصلا انتظار نداشتم نامرد خاموشش کنه یه چیزی که علاوه قضیه همین بود دیگه علاوه که یک انمی ها خیلی زیاد بودن توی علاوه که دو ما گفتیم انمی ها رو کمتر میکنیم ولی یه خورده تافترن خیلی سخت‌ترن خوبه یک خیلی کامبتش آبکی بود من اصلا دوست داشتم کامبت یکو ویوی بود دیگه ویو انمی میومد و میزدی ولی اینجا میگیم اگه دو نفرم جلوته مثلا یه خورده سختش بکنید چالنجش بیشتره نسبت به یک The wave crashed on the far side of the mirror. I brought you the heart witch. Show me the terror. فستیوال نورپردازی بازی یه چیزی که از زمان کنترل بود دیگه نور قرمز دنجه نه اصلا به جز اون قرمزش و اینا خود اینقدر نور بازی باش میشه به محیط و اینا خیلی خفنه Casey, do you read me? Fuck. Okay, Saga. Going in solo. اسپین به درد نخور Logan? Logan! Where are you? این لوگن که اسم پسره که دیگه تو داینر گفتی که یه دو چیزی داشتی بچه ای داشتی دختر و این نبود شاید چند تا بچه داره اشتباه میرم نه درست هم اینجا دیگه تو نقشه نیست نه
نه ببین حالت لوپ داره، میدونی مثل پیتی چه جوری بود مثلا یه راه رو میرفتیم که اون احساس داشته باشی. What was that? Wait. Did I get turned around? دقیقا گفتم میدونی مثل چیز که فکر کنی مثلا داری یه جایی تکراری میری نیست. Like a nightmare. نمی‌دونم اصلا فکر کردم دارم اشتباه برگشتم اون سمتی که داشتم میرفتم. الان رفت. نه کلو بود فکر کنم نبود. شاید ببخشید موست چیز بود already روش بود بعد چیز شد. Need to find Nightingale. هایلایت دیدم. چقدر خوشگله، چقدر خوبه، واقعا عالی. عالیه واقعا. ویژوال واقعا درجه یکه. یکی بالا بود رفت. اوه موزیک کیک شد، قرار انمی بیاد. صداش داره میاد اینجا. He's here. Nightingale. جای فتس. Who is that? It's like they're coming in over a bad signal. نیویورکه؟ Oh yeah. چیزی نیست. سپهر یه زمانی پشت آبشار همیشه باید یه چیزی می بود دیگه، الان اعتقاد نداری کسی. چقدر خوشگلی بود موزی. دوست باشه. ویک پوینت چیزش نقدر بابا دارم ویک پوینت میزنم همه رو. جان خودم داشتم همه رو ویک پوینت میزنم. دنبال تیرینا بگه نه اومده. راست یه این بعد فرار کنم. آره دوست این نگاهش میکنه. چنگ بود آخه من داشتم حال میکردم. چنگ بود میکشته. یه تیر شاد کنم نداد نامرد نداد باتری بود. او مای گاد با کجا اومده بود؟ دارم تو بیگ پوینت میزنم دیگه اینو. چیز بابا ولم کن جونو جده. داجم یه دو تا دونه تیر دارم با من خیلی تاثیر گذار. دنبال تیرینا بگم چیز. برو بابا این جمع است من جمع تیر دارم. تیر شاتگان بود. نه تیر شاتگان نبود. بر نداشتی آخه اصلا. آره Come on get out. بزن خالی کن روش. یه شاتگان تیر نداری؟
نه هیچی نمیده نومد برای شاد کن. اصلا بگرم پیداش کرد. اومد نومد بود کامان باز جدایی دور دش ترکیدی یا نه ترکیدی؟ نه ترکیده باشو خب مرسی دیگه دیر ندارم من بگردم فقط استرس بونه با نداره اونجا تا بود اینجا چاقه نمیرسه ور نداشت تیر رو ور نداشت حالا دای اولردی قطعی تیره واقعا من دیگه نمیدونم کجا باید برم همه جا رو گشتم مرگ این جانب حتمیه کنم که نداری هیچ وقت ور نداشتی دوباره یکی رو آمان چرا هدشات نیستش من مغزم درد میگیره که هدشات نیستش نایس ساسپنس داره بازی Who are you? What is this? Who are you? Hear me. I'm Saga Anderson, FBI. I can hear you. Cauldron Lake. Yes, I'm at Cauldron Lake. Where are you? How to escape. In danger. The dark presence. او اینجا جاییه که الان ویک در میاد. Thanks. Got it. Yes. اسپویلر تریلر نساختن اسپویلر ساختن. Hey. اینه نایتینگل الان مثلا فرم باس داشته که انشالله آره نمیای معمولی قرار نیست اینقدر آف باشن نه With my face. Scratch. Sir, calm down. I'm gonna need you to take a breath. بابا یارو 13 سال تو آب بوده چی میخوای؟ Dark presence. We must stop it before. Easy now. First things first. What's your name? My name is Alan Wake. I'm a writer. I've been... Wake? Where did you come from? You've been missing for 13 years. 13. نویس نویس اینجاش خیلی برای جدید بود دیگه باس متل و فلان آره اصلا هیچ سنسی نداشت این DLC نیستم که نه DLC نیست اینم نیست اینم نیست هیچ کنون آهنده نیست کاملا مشخص بود استرسشی سر باس متل آره بابا آخر گفتم دور در نمیاد تیر کو من کجام چرا نمیمیره این بعد یه ذرم با کنترل بازی غریبم کیبورد و موس چون همه چی یه بره با هم فرق داره و اینا بعد عادت کنم خیلی خوب و زیبا عالی خیلی خوش گذشت خیلی حال میده آره خیلی حال میده مثلا میبینم بازی میکنی چون آدم مثلا خب دیولوب کرده مثلا
نمیدونه وقتی میره محصول مثلا دست کسی دیگه این چه جوری بازی میکنه بازیو. برای ما خیلی جالبه که مثلا من خیلی جذابه که میبینم چه جوری بازی میکنه. ندیدین کسی تا انقدر خوب بازی کنه؟ نه واقعا که بازی کرد بیشتر از تیر شاتگانش. نمیدونم تیرای شاتگان چه جوری پیدا من اصلا تیر شاتگان ندادید چی؟ من همه جا رو دیدی که نه واقعا ولی خیلی حال خیلی حال دست نکنه. ممنون. مرسی از شما که اومدین ویدیو توضیحات زیبایی رو ارائه کردی. ممنون ازت. دوستان عزیز اینم از ویدیو الن ویک 2. امیدوارم که خوشتون اومده باشه. اگر دوست داشتید ویدیو رو ممنون میشم که لایک کنید. اگر هم کانال رو سابسکرایب ندارید سابسکرایب کنید. میتونید از انتشار ویدیوهای جدید با خبر بشید. خیلی راضی باشید تا یه ویدیو دیگه. خداحافظتون باشه. خداحافظ.